دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوار هستم که هر جایی که هستین خوش و جور و خوب و صحت سلامت باشین و از شما بسیار تشکر میکنم از اینکه این ویدیو را بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبای فرهاد جان دریاست که به نظر من در راگ بهاری جور شده و چون ما مصروف راگ بهاری و در مجموع مصروف تات بلاول هستیم، ما خواستیم که آهنگ آموزش بدیم. دوستای عزیز، در شروع ویدیو من از تمام شما نازنینا که با نوع خواستین که کانال را سپورت بکنین بسیار زیاد تشکری میکنم. کامنت های شما، ای که شما ویدیو را لایک میکنین و دوستای ما که ممبرشیپ خریدن و کانال مادی سپورت کردن، نهایت سپاسگزاری را از اینا دارم. درس های آنلاین ما روزای یک شنبه از ساعت 4 تا 5 دیگر اجرا میشه که اگر شما خواسته باشین میتونین که شما ثبت نام کنین و در درس های آنلاین ما حصه بگیرین. دوستای عزیز، شما از این طریق میتونین کانال رشد بتین و این کانال دائمی در خدمت شما قرار گرفته بتونه و همچنان شما خودم میتونین که رشد بتین، رشد موسیقی خدا پیش ببرین و خدا به یک جایی برسانین که دلخواهتان باشه. دوستای عزیز، میریم و این آهنگ زیبا را یک جای کار میکنیم. خب دوستای عزیز، من این آهنگ از جی میخوانم از اینجا، چون فقط تا پا استفاده میشه. این آهنگی است که آهنگای محلی هستن به حساب و مخصوصا اگر آهنگ باشه که مست باشه خوبتر است که از کچ بلند گرفته شود و در راگ بهاری که زیادتر نوتای پایین استفاده میشه، از او خاطر من ایره از جی میخوانم، برای از که باز اگر ما از اینجا بخونیم نوتا بسیار پایین میه و چون ریتمش هم ریتم مست هسته، خوبتر است که ما از کچ بالا بخوانیم تا که واقعا مست و شاد به گوش برسه. خب من اسکیل گرچه بسیار اسکیلی است که تا اینجا میرسه، یعنی نوتای بسیار بلند شامل اسکیل است، گرچه که این نوتای بالا استفاده نمیشه، اما بازم برای ازی که من روشنی انداخته باشم، اسکیل مکمل نشان داده باشم، من امی اسکیل یک بار بر شما رو افرو میکنم، البته در راگ بهاری. تو که دوری پدسر، تو که دوری مکه دورم چی آسه، تو که تاکی من گورم چی آسه، تو که تاکی هزاران خوشه داری، چی پروای من بیچاره داری، اگه بیایی دلبرم جان ما قربانته، به نازم چشمانته، هرچی بخواهی دلبرجان هستم به فرمانته، به نازم چشمانته. دی آهنگ اردو ما استفاده شده، ساره گمه اردوی ما استفاده شده که باز ما ایره چند لحظه بعد میبینیم. آهنگ از اینمی جی میجر کورد شروع میشه، آهنگ از سر شروع میشه. هرچی بخواهی دلبرجان هستم به فرمانته، به نازم چشمانته، هرچی بخواهی دلبرجان هستم به فرمانته، به نازم چشمانته. اینمی آسایش بود. ملودی آهنگ دوستای عزیز، ملودیش از اینمی جی
میجر کورد یعنی انورژن از اینجا قسم شروع میشه، از اینی کورد در حقیقت این نمی کورد است. جی میجر برای معکوسش همراه یک انگشت از اینجا میاده یک اکتیف پوینتر. مسافری عجب دلگیر و زار است، اگه شاهزاده باشه خوار و زار است. هزاران تیور مپا، هزاران تو شکو خالین چه باشه، بزیر پالواش مانند خار است. اگر بیایی دلبران جانم قربانته، به نازم چشمانته. هرچی بخواهی دلبرجان استم به فرمانته، به نازم چشمانته. دوستای عزیز، ای بود تمام ویدیو. ای آهنگ ما در مغولی تمرین کردیم. میریم یک جای دوستای عزیز با تمپوی 50 تمرین میکنیم. امیدوار هستم که کاستی های ویدیو را شما با بزرگواری خودتان ببخشین. میریم و یک جای کار میکنیم دوستای عزیز. هرچی بخواهی دلبرجان است